امروز من میخوایم در مورد تداوی رفتاری زودانزالی به شما معلومات بدم. 3 راهکار هستند، 3 راهکار و 3 شیوه است که با استفاده از یک فرد میتونه بدون استفاده دوام انزال خود طولانی بسازه. تمام دوستان خوبی که در هر کجای دنیا هستین، من عرض ادب و احترام دارم خدمتتان. امیدوارم صحتمند و تندرست باشین و در کانون گرم خانواده هایتان زندگی بانشاد داشته باشین. من دکتر قیس نکزاد هستم، متخصص امراض داخلی عمومی و جنسی. امروز من میخوایم در مورد تداوی رفتاری زودانزالی به شما معلومات بدم. قبل از اینکه ما در مورد تغییرات رفتاری که به خاطر تداوی زودانزالی پیش خود باید ایجاد کنیم تا دوام انزال طولانی شود، این رشته سخن را باز کنم، یک مقدمه باید بیان کنم. زودانزالی حالت را میگه که یک فرد قبل از اینکه بخواه انزال شود. قبل از اینکه بخواه، خواست هر فرد فرق داره. یکی از مثلا 1 دقیقه برش کفایت میکنه، یکی یک از برش 5 دقیقه کفایت میکنه، یکیش به طور مثال دوام انزال برش 8 دقیقه کفایت میکنه. ولی هرگاهی که به اساس هر علت فیزیکی و روحی و روانی که باشه یک فرد قبل از اینکه میخواه انزال شود، این تحت عنوان پریمچور ایجاکولیشن یا انزال قبل میاد مورد ارزیابی قرار میگیره که رابطه جنسی را یک ذره بی‌کیفیت میسازه، امکان داره بین طرفین مشکل را ایجاد کنه، قناعت طرف مقابل امکان داره که حاصل نشه و بعض اوقات باعث شود تا پیش یک فرد استرس و ناراحتی‌های روحی و روانی را به وجود بیاره. سوالات مختلفی که شما در مورد زودانزالی از ما پرسیده بودین، همش در سگمنت‌های قبلی برش جواب داده شده. اگر شما معلومات ندارین، فقط در یوتیوب زودانزالی نوشته کنین، 5-6 ویدیویی که در این مورد از طریق چنل یوتیوب دکتر شما انتشار پیدا کنه که در خدمتتان قرار میگیره. امروز میخوایم مشخصا در مورد تداوی دوایی نه، تداوی غیر دوایی و تغییرات رفتاری که در بدن یک فرد ایجاد میشه و امکان داره که در افزایش دوام انزال به یک فرد کمک کننده باشه، به شما معلومات بدم. 3 راهکار هستند، 3 راهکار و 3 شیوه است که با استفاده از یک فرد میتونه بدون استفاده دوام انزال خود طولانی بسازه. ولی هر 3 از این شیوه پرکتیس کار داره، تمرین کار داره، دوام و تداوم در تمرین کردن کار داره و آستاستا عادت دادن مغز کار داره به این تغییرات. یعنی نمیتونه که مثلا در 1 روز 2 روز 1 هفته که تغییرات را و این تغییرات رفتاری را در بدن خود پیاده کنه نتیجه مطلوب را حاصل کنه. باید حوصله داشته باشه، تحمل داشته باشه و این را به شکل مداوم عملی بکنه. خب کدام 3 شیوه؟ نمبر اول حالت را به نام استارت اند استاپ تکنیک میگن، میتود شروع و توقف. یک فرد وقتی که مثلا در مقاربت جنسی با طرف مقابل قرار میگیره، رابطه جنسی را شروع میکنه. هر مرد میدانه که چه وقت انزال میشه. قبل از 2 ثانیه 3 ثانیه پیش از این حالت باید رابطه جنسی را توقف بده، تحریکات را ادامه نده، 15 الی 20 ثانیه صبر بکنه. بعد از اینکه یک مقدار از حالت ارگازم به عقب رفت، پس دوباره رابطه را شروع بکنه. میتود استارت اند استاپ تکنیک. رابطه جنسی شروع میشه، در وقتی که یک فرد نزدیک انزال میرسه 10-15 ثانیه استارت میکنه خوده، پس دوباره رابطه جنسی شروع میشه. به این شیوه یک فرد میتونه که دوام انزال خود طولانی بسازه، قناعت خودم حاصل بکنه و قناعت طرف مقابل را حاصل بکنه. شیوه دوم عبارت از اسکویز تکنیک هست، میتود فشردن. هرگاهی که یک فرد در حالت ما قبل انزال میرسه، در جریان مقاربت جنسی به حالتی میرسه که گویا 1 ثانیه 2 ثانیه 3 ثانیه بعدش انزال میشه، در این حالت توسط خود فرد
یا توسط طرف مقابل، توسط خود فرد یا طرف مقابل باید فشار وارد شود. علما در مورد صحیح وارد کردن فشار دو نظریه دارند. نمبر اول، فشاری که توسط خود فرد یا طرف مقابل در قسمت ذروه یا نوک آلت تناسلی وارد میشه. در قسمت نوک آلت تناسلی فشار وارد میشه تا ای که ارگزم را نهیه کنه، نعوذ را کمک ضعیف بسازه و فرد را مانع انزالش شود. دوم شیوه فشاری است که در قسمت قاعدی آلت تناسلی یا در قسمت بیخ آلت تناسلی توسط خود فرد یا طرف مقابل وارد میشه. ولی یادتان باشه این فشار با آهستگی صورت بگیره تا ای که به اویه، به نسج، به عضله و به رشته‌های عصبی در جریان از این فشار توسط خود فرد یا طرف مقابل آسیب وارد نشه و از فشارهای بی‌مورد به آلت تناسلی باید اجتناب به عمل بیاید. این شیوه را به نام اسکویز تکنیک میگن و اگر این اجرا شود امکان داره که آستاستا مغز یک فرد را ریوایر کنه، سیم کشی دوباره بکنه و اگر زود انزالی منشأ روحی و روانی داشته باشه دوامش را با این طریقه امکان داره که یک مقدار فرد طولانی بسازه بدون استفاده دوا. سوم شیوهی که است عبارت از یک سلسله تمرینات است که در کل این را به نام کیگل اکسرسایز میگن یا تمرینات کیگل. این که تمرینات کیگل شامل کدام حرکت ها هست در این ویدیویی که میبینین براتون نشر شده. حرکت هایی که در اینجا نشر شده این میاره شما منظم مداوم که اجرا بکنین امکان داره که به شما کمک بکنه. در چی کمک میکنه؟ قوام معصره را خوب میسازه. از بی‌اختیاری ادرار پیشتان جلوگیری به عمل میآید، از بی‌اختیاری مواد غایطه پیش شما جلوگیری به عمل میآید، قبضیتتون مرفوع میکنه و امکان داره که حرکت های کیگل عضلات حوصله شما را تربیه بکنه، ترین بده، قوام عضلات حوصله تان را بلند ببره و هر قدر که قوام عضلات حوصله بلند رفت بیشتر امی پروسه انزال در اختیار خودتان قرار میگیره و امکان داره این در افزایش دوام انزال به شما نتیجه بخش باشه. یک نکته که یاد من نره و فراموش من نشه، شما همیشه با شریک جنسیتان دوست باشید، صمیمیت داشته باشین، رفیق باشین و تو مثلا انگیزه رو براتون ایجاد نکنین که گویا اگر در رابطه جنسی پیش شما مثلا کدام ضعیفی ایجاد شد من پیش طرف مقابل کم میایم. تو اگر مثلا زود انزالی داری، تو اگر ترس از رابطه جنسی داری، تو اگر مثلا مثال کم میلی پیش ایجاد شده، تو ایره باش طرف مقابل و با شریک زندگیت شریک بساز. رابطه را صمیمی بسازین، بسیار دوستانه. ایتونی که تو پیش از او کم می و او پیش تو کم میایه. و از این ناراحتی که پیش تو ایجاد میشه و یک عمل غیر ارادی است و تو قبل از وقت مثلا انزال میشی و قناعت طرف مقابل حاصل کرده نمیتونی، با طرف مقابل در مورد از این صحبت بکو. چرا هر قدر که تفاهم بین زوجین بیشتر باشه در پلی از این که مشکلات به طور مثال اجتماعی آدم حل میشه، همه قدر هر دو طرف قناعتشون از رابطه تامین میشه و همه قدر رابطه جنسی سالم و صمیمی می داشته باشن. بنابراین در پلی از این که اگر این راهکارها نتیجه نداد، بعض دواهای کاتگوری‌های مختلف مثل الفا بلاکر، مثل خاندان فاسفودیسترایز 5 اینهیبیتور، مثل خاندان سلکتیو سرتونین ریاپتیک اینهیبیتور، مثل خاندان به طور مثال سلکتیو سرتونین نورادرنالین ریاپتیک اینهیبیتور و سایر ادویه توصیه میشه، امکان داره که اینی تغییرات و این شیوه رفتاری که میتود فشردن، میتود شروع و توقف و اجرای حرکات کیگل در عرصه افزایش دوام انزال پیش شما رول اساسی و گسترده داشته باشه. اگر ویدیو به شما معلوماتی بود شریک بسازین، لایک بکنین، چنل یوتیوب سابسکرایب بکنین تا دوستایی که زحمت میکشن خوشنود شون. تا در بعد بدرود.